بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و من والاه. السلام علیکم بینندگان عزیز و گرامی. قبل از همه در آغاز صحبت از پروردگار برای همه شما و اهل خانواده، پیوندان و نزدیکان، دوستان، تمام عزت و سعادت و کامیابی های دائمی ابدی با دعا تمنا میکنم همیشه با عزت و همیشه کامیاب و سربلند و موفق باشید. موضوع امروزه ما درباره احترام پدر و مادر است. احترام پدر و مادر از نقطه نظر دینی مبین اسلام. حالا میبینیم خداوند عزوجل در سوره اسراء آشکار و روشن میگوید: استعیذ بالله و قضى ربک لا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. پروردگار در این آیه مبارکه امر میکند که بعد از عبادت من، ولی میگه قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه، غیر از پروردگارتون، غیر از خالقتون دیگر هیچ کس و هیچ چیزی رو عبادت نکنید، نپرستید، تنها پروردگارتون رو بپرستید. بعد از عبادت خودش میگه که و بالوالدین احسان، با کی؟ با پدر مادرتون نیکی کنید. بعد از عبادت من میگه یگونه عملی که شما رو عزت و برکت و سعادت دنیا و آخرت، یعنی به سعادت و کامیابی و عزت و سعادت دنیا و آخرت میرساند، میگه این چی هست؟ خدمت پدر و مادرت. پدر و مادرت رو خدمت کن. میگه پدر و مادرت رو خدمت. چرا؟ میگه اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف. مبادا اگر از این پدر و مادرت هر دو یا یکی از اینو به سن سالی پیری رسیدن، یعنی در سن سالی پیری و ناتوانی، اونا رو همچون گوهرک چشم احتیاط کن. اونا رو احترام کن. هیچ وقت نگو که یعنی خسته شدم اوف. حتی دانشمندان اسلام میگویند که در تفسیر همین آیه کریمه میگن مبادا اگر فرزند بیمار باشد در پیش پدر و مادر نالش نکند، یعنی خود رو به قطع استوار نگه بدارد. چرا که اون درد، اگر نالش بیماری فرزند برای پدر و مادر این غم است. وقتی که خصوصا مادر فرزند رو ببیند که بیمار است، تمام مادر بیمار است. مادر وقتی که فرزند رو ببیند میگرید، مادر میگرید. مادر وقتی که فرزند رو ببیند میخندد، مادر میخندد. مادر همین است. برای همین دین مبین اسلام تاکید میکند که اوف نگو. ولی یک چیزی مهمی دیگر که اکثریت اهمیت نمیدهند، هر وقت که پدر و مادرت رو دیدی، با نظر رحمت، با نظر محبت، با چهره محبت لبخند بزن، چهره شده صحبت کن. این برای یکی از بزرگترین اجر و پاداش رو پروردگار برای اهمیت نظر محبت و نظر احترام، نظر رحمت برای اجر و پاداش عظیم میدهد. حالا ببینید این شخصیت ها بسا، یعنی خداوند عزوجل با واسطه این دو شخص فرزندان رو بسا عزت و سعادت و برکت دائمی عطا میکند. برای همین باید مسلمان همیشه با دقت باشد. هیچ وقت در نزد پدر و مادرت بلند صحبت نکن. در فقه اسلامی آمدگی هست که کسی که در پیش پدر و مادرش بلند گپ میزند، یعنی آداب رعایت نمیکند، بلند میخندد و بلند صحبت میکند،
ادوب رعایت میکنند، شهیدیش در یگون مسئله قبول نیست. ولی در بسیار مسئله های شرعی دو شهیدی چی باشد؟ عادل باشد. یعنی عدل اون صفتی نیکی این انسان از بین می رود با درشت صحبت کردن با پدر مادر، یا حتی بلند صحبت کردن در نزد پدر مادر، یا اینکه خوش قباب داشتن با پدر مادر. عدالت انسانی رو، یعنی یکی از صفت‌های نیک مسلمان رو از بین میبرد و شهیدیش قبول نیست. برای همین باید مسلمان احتیاطکار باشد. ولا تنهرهما و قل لهما قولا کریما. هیچ وقت بد نگو، همیشه سخنی نیک بگو. همیشه با پدر و مادرت سخنی نیک بگو. این سخنی نیکت برایت عزت و سعادت می شود. حالا اگر هستند یا گذاشتند و قل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، پروردگار رحمت مغفرتشون کن. همچنین که من خردسال بودم، ضعیف بودم، ناتوان بودم، عاجز بودم، یک گوشواره خامی بودم، و من چقدر مهربان بودم. پروردگار با پدر و مادر من مهربان باش. همچنینی که در ناتوانی من برای من مهربان بودم. ببینید فرزند خیلی تولد میشه در گوشواره خام، یعنی عاجز، هیچ چیزی از دستش نمیآید و هیچ کاری رو نمیتواند. حتی آن پشه‌ای که بالای چشم و چهره و دیگرش میشیند، همون پشه رو دور کردن نمیتونه. هم مادر است یا پدر است که پشه رو دور میکنند، افلاسی رو دور میکنند، دیگر میکنند. برای همین میگه که قل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. پروردگار رحمت مغفرتشون کن. پروردگار با پدر من، با پدر و مادر من مهربان باش، چرا که اونا در خردی با من بسا مهربان بودن. بالای کتیف میگرفتن، بالای شانه میگرفتن، بالای یعنی در آغوش میگرفتن، همیشه میبرداشتن، نوازیش میکردن، دوست میداشتن. در خردسالی هم، در ناتوانی هم، در عاجزی هم. پروردگار همچنانی که پدر و مادر من برای من مهربان بودند، با پدر و مادر من مهربان باش. این است انصاف، این است مسلمانی، این است حقیقت و این است چیز ایمان کاملی. حالا بعضی‌هایی که به جای میرسند صاحب دو پول و پیسه میشوند، مغرور میشوند، حتی همون پدر و مادر رو آزار میدهند برای دو پول و پیسه. میدونید حالشون چی میشود؟ هرچی که انسان برایش برمیگرده. من شخصا چند نفری رو میدونم که بعدی پول و پیسه دار شدنشون، صاحب کاری و بای شدنشون، با مادرشون اصلا معامله دغلانه کردن، دیر نرفته شکست خوردن، مفلس شدن. تا به حال هیچ نیست که قامتش رو شود آبش رنگ بگیرد. گو مادرش میگو که بچه هم رو دعای من گرفت که قرضدار شد، مفلس شد. همین است. یعنی باید که مسلمان احتیاطکار باشد. باید مسلمان همیشه چهار طرفش نظر کند و هر سخنی، هر قدمی میگوید باید احتیاطکار باشد و باید که فکر کند. در این دنیا هیچ چیزی تصادفی نیست یا ناگهانی نیست که یکی تری شد یکی اوتری شد. نه، چنین نیست. هر کسی که کامیاب است، چی خادم دین باشد، چی ملا و داملا باشد، چی خدمتچی دولتی باشد، چی دهقان و صاحب کار باشد، هر انسان کامیابی رو
میبینید که پشتش دعای هست، دعای پدر و مادر. حالا در اسلام میگن که دو شخصیتی هست که دعایش تقدیر دهد. دو نفری هست که دعایش چی رو تقدیر رو تغییر میدهد. اینو کی هستن این دو نفر؟ پدر و مادر. پدر و مادر، دعای پدر و مادر، خرسندی پدر و مادر، رنجیدن پدر و مادر، حالا خرسندی و دعایشون میسوزد و رنج و غم و اندوه و رنجیدنشون و دعای بدی پدر و مادر میسوزد. برای همین میگن که دویم باید مسلمان احتیاطکار باشد. دویم مسلمان باید هر شب، هر وقت سخنی که میگویی، همین سخن شما برای شما چی هست؟ فرزندانی نیک است یا فرزندانی بد؟ کسی رو دشنام داده، همین دشنام شما در اعمالنامه شما نوشته میشود، هیچ جا نمی رود، همه شما میموند. تو سخن گفته گردم. برای این میگید که این سخن نیکی که میگوید، این فرزندانی نیکی هست با شما. از برای خود یک بار فکر کنید، همین دنیا رو فکر کنید چی هست. این دنیا آمدن و رفتن مجبوری، نه در آمدن اختیار داری، نه در رفتن اختیار داری. مجبور میاردد پروردگار و مجبور میبردد پروردگار هر وقتی که خواسته باشد. نمیبینیم انسانی هستن که 20 سال است که در بستر بیماری آرزوی مرگ میکنن، هیچ نیست مرگ بیاید. نمیبینیم انسانهایی که سالم و بردن جاگه نرم و گرم میدن آیان صحت و سلامت خوشنود و خوشحال صبح میبینند که در آن جاگه نرم و گرم چی شده است؟ جسد یخ شده است. بعد کجا باید زیر خوب؟ حالا زیر خوب چقدر است که انسان ها خوبن؟ 100 سال، 500 سال، 5000 سال، 8000 سال، 10000 سال چی دارن اونجا؟ فمن علیه السلام میگه هذا القبر روضة من رياض الجنة او حفرة من حفر النار. این قبر روضه از روضه های جنت است یا که چاهی از چاه جهنم و بسبب عمل انسان. حالا میبینید برای میراث پدر و مادر متاسفانه یکی از اهل علم رو گفتن که فرزند همسرش هیچ کس حق ندارد از فرزندان، همه تشمام کردگیم چیزی که هست از من است. این چنین نیست. این از گجاز این قانون نه در حکومت است، نه در شریعت، نه در اسلام. ذره اگر انصاف و عقل فراست انسانی و مسلمانی داشته باشد انسان هیچ وقت به این کار نمی رود. همون بیچاره مرحوم رو زیر خاک راحت میگذارد. وقتی شما تقسیم نمیکنید میراث فرض است. شما باید این میراث تقسیم شود تا اینکه از عهده اون مرحوم ساقط شود، اون آزاد شود. اون رو شما زنجیربند میکنید، همه چیز در ذمه اون میموند. وقتی که میراث برای عادلانه تقسیم میکنن از عهده اون همه این ثروت دارندگی چیزی که باشد، کم باشد زیاد باشد، هر چقدری باشد نباشد، حتی هم چند لباس جنده و کهنه که باشد باید تقسیم شود موافق شریعت.
چند همین جنده و لباسی که کهنه که از همون معید است باید بین فرزندان این فرض است. همچنین که نماز فرض است، روزه فرض است، زکات فرض است، رکنای اساسی حج فرض است و میراث فرض است. باید که میراث بین فرزندان باید که همون پایافزارهای کهنه‌اش، لباسهای کهنه‌اش همش باید که تقسیم شود تا اینکه از گردن اون ساقط شود، تا اینکه اون آزاد شود. بیچاره هرگاه برای شما عذاب و درد رنج روزی دراز زحمت میکشید، بعد اون رو یعنی این از روی انصاف هست که پدر رو یا شوهر رو چنین میکنید زیر عذاب و زیر بار گران زنجیر بندش کنید دیگر نجات یعنی نجات نیابد یا که خلاصی نیابد. این بسیار خطرناک است، باید که مسلمان احتیاطکار باشه. ولی این یکی از احترام پدر و مادر است، این یکی از احترام شوهر است، این یکی از احترام همسر است که باید انسان همسر زن خود رو، شوهر خود رو، پدر خود رو، مادر خود رو همه رو چکار کنند. حالا مادامی که این سخن همین سخن مادامی که باید فرزندان اینه که فرزندان لایق فرزندان صالح تبدیل شود که بالای چشم دیده بردارنده، ولی این عمل هم چی میشود؟ یا سخن بعدی که غیبت سخنچینیه و انسان ها فکر نمیکنن که این گفت من میگم چی معنی دارد، چی تأثیر دارد، جوابش داده میتوانم یا نمیتوانم. از داخل از خارج بعضی ها ولوله های میکنن که نه در دنیا جوابش را داده میتوانن نه در آخرت. و باید اون مسلمان در حذر باشد، احتیاطکار باشد، فکر کند که من هر چی میگویم جوابگری دارد، نزد پروردگارم جواب میگویم. و پروردگار باید در روز قیامت همه را که جمع کرد، اونایی که اینجا ولوله میکردند و دروغ و فتنه های زیاده میگفتند و میکردند، اونایی که غیبت میکردند و تهمت میکردند و بهتان میکردند و ظلم میکردند و ستم میکردند، اونهایی که نیکی میکردند و خوبی میکردند و همیشه نیت نیک داشتند و قلبی صاف و پاک داشتند و عملهای صالح انجام میدادند، این همه حضوری همه پروردگار باید میگه که لمن الملک اليوم، لمن الملک اليوم، کی هست مالک و صاحب و پادشاهی این روز؟ لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. همه سکوت میمونن از اول تا آخر انسانیت، همه در لرزه و در ترس و در هراس هست. پروردگار خود جواب میگه، هیچ کس حتی جرأت نمیکنن بگن که پروردگار و خالق تمام این موجودات قادر و توانای مطلق دائم و ابد تو هستی حاکم این روز. جرأتی گفتن همین رو ندارن که پروردگار سوالی خود رو جواب میگوید. لله الواحد القهار. برای همین باید که انسان دور اندیشه، مسلمان باید که چند سال گفتن عمر میبینن 60 70 80 100 چند سال است که زیر خوب است. گور قیامت رو فکر نمیکنید که فرد رو چکار میکنید که برای میراث پدر و مادر ظلم میکنید همدیگر رو و حتی ضربلت میکنن همدیگر رو. از برای خود اصلا ترسیدن نکن. او همونی که مرد چی بود؟ تو میبری چی میبری؟ همینی که مرد که برای اون باز یعنی مال بازماندهش، یعنی چیزای اشیای ماندهش چند چیزی شما سگ و پشید با هم دیگر ساز نمیگیرید و خیرودر میکنید هم دیگر رو چی بود؟ حالی که شما باشید چی میبرید؟ یک کم ترک انصاف عقل رو استفاده کنید. مسلمان باید که اندیشه کنه. برای همین میگه که چیز خداوند عزوجل در جای دیگر میگه وصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن و حملته امه کرها و وضعته کرها. پروردگار شما را امر میکند که پدر و مادرتون رو احترام کنید، چرا که این برای شما چقدر مهنت زحمت ها کشیدن. حالا مادر، خصوصا مادر، حامله داری، وزنینی، بارداری، تولد، شیر دادن، بیدارخوابی، این همه مهنت زحمتی شبانه روزی
یا پدر از صبح میبراید تا شام در چیله زمستان چیله تابستان عرقا از پیشانیش که به اهل خانواده و فرزندانم چیزی پیدا کنم و ببرم. و از روی انصاف مسلمانی هست که در زندگیش که بعدی وفاتش حالا دیگر نه میراث تقسیم کنه دیگه، حالی که من دیگر من حالا من گفتم همونی که من گفتم بجا رفتم، من گفتم بجا رفتم. باید مسلمان مسلمان باید اندیشه کند او گروه قیامت فکر کند که همونی که رفت ترا گفتم که من فلان روز میروم، رفت مجبوری رفت، تا مجبوری میروی. باید که انسان اندیشه کنه فکر کنه که منم میروم، همه رفتم، باید کمتر با ایمان و با وجدان و با توشه راه و با عمل صالح نیکی برم. برای همین باید که پدر و مادر رو احترام کنیم. پیامبر علیه السلام میگه که چیز رغم انف ثم رغم انف من ادرك والديه عند الكبر احدهما او كليهما فلم يدخل الجنه. یعنی رغم انف یعنی اگر که به اصطلاحی ساده و سفته و یعنی چیز عادی اگر ترجمه کنیم میگه خوب در دهن کسی، خوب در دهن شخصی، خوب در دهن شخصی. میگه کی رسول الله؟ کی هست قدر که به عذاب گرفتار به این چیز مشکلی و دشواری و به این عذاب و یا که به این آفت و مصیبت مبتلا و گرفتار؟ میگه شخصی که پدر و مادرش یا پدرش یا مادرش در پیری هست و داخل جنت نمیشود. این در کبر احدهما او کلاهما اینا رو میابد. ولی پدر مادر هست یا یکیش هست، پیر برجامانده هست، خوب در دهنش که مثل جنت نمیدروید، خوب در دهنش که جنت نمیدروید. با کی؟ با خدمت پدر و خدمت مادر. خدمت پدر و مادر داخل شدن جنت است. پدر و مادر در اصل دو در بازی جنت است. بینندگان عزیز گرامی، شما اونایی که باور میکنن یا باور نمیکنن سفسطه ها میگن، ببینید همونایی که باور ندارن نه به خدا نه به گفته های خدا نه به گفته های یعنی چی اسلام باور ندارن، سخت‌ترین عذاب یعنی در وقت سن پیری برجاماندگیشون عذابی سگ سیاه را میکشن. هیچ چیزی به صدا و به عاقبت نیست. علیکم السلام. وقتی وفات کنه چیکار بکنیم؟ سلامت باشید. دیگر سوال نیست؟ ولی یعنی چی؟ میگه خب بر دهن کسی که این پدر و مادر در بازی جنت است. جوان ثروتمند، عزتمند، کامیاب بالای قبر مادر بسا میگریست. گفتم برادر ما میدونستیم میدیدیم هر روز که همیشه در خدمت مادرت بودی، همیشه در خدمت مادری چیز پیر و برجامانده‌ات بودی. چرا این همه گریه که تمام خدمتت رو کرده ای؟ میگه که برادران من هر چی که دارم در زندگی این همه خیر و برکت از دعای مادرم است. من از اون در حسرت و ندامت و گریه هستم و از پروردگار تمنا میکنم که اون در جنتی که تو مادرم با من بود حیات بدن، من همه برکت رو از دعای مادرم پیدا کردم. این همه دعای مادرم است که من این همه برکت دارندگی و
کامیابی و عزت و سعادت رو دارم. این همه از دعای مادرم است. حسرت من در اون است که در بازی جنت برای من بر روی من پوشیده شد. مسلمان این است. اونی که باورم ندارن باید ببینید در پیری چطور میکنن. از او بی قبیه هم شود. مردم خودمون میگویم از او بی صدی سیاه میکشن. میگوید که شاید میگوید این جهان کوه هست و فعل ما ندا. سوی ما آید نداها رو صدا. در نزدیک کوه وقتی که صدا داده صدا بر میگردد. همه عمل ما همین است میگرد برای ما بر میگردد. شما دیدید انسانی رو که پدر و مادر رو احترام کردیدن؟ نیست، وجود نداره. هر کسی که پدر احترام کرد، خدمت کرد، از فرزندش میبیند، حتی از فرزندان دیگر میبیند. هر چقدر که پیش خدمت کرده، هر چقدر پیش با عزت میشود، با برکت میشود. آزاردهنده حتی اگر میلیونر هم باشد، ثروتمند هم باشد، هر چقدر پیشت میبینید خار میشود، ذلیل میشود، زیر پا میشود. خب باور داشته باشید، خونه داشته باشید. برای همین مسلمان باید ترازو داشته باشد. مسلمان باید تحلیل داشته باشد. مسلمان باید تشخیص داشته باشد. مسلمان باید 4 طرف نظر کند. کی کامیاب است؟ برای چی کامیاب است؟ کی ناکام است؟ برای چی ناکام است؟ بسنجید. کی خدمت کرد حالا چی حال دارد؟ کی آزار داد حالا چی حال دارد؟ عادی کرده 4 است. برای همین غنیمت. حالا سوالی آمد میگه بعدی وفات پدر. دانشمندان اسلام میگن که در بدن پدر و مادر هر چقدر خرج میکردید، 100 سومون، 200 سومون، 500 سومون، هر چقدر، 5 سومون، 10 سومون، به قدر امکان در بدن پدر و مادر هر چقدر خرج میکردید، بعد وفاتش همون خرج رو قطع نکنید، همون صرف رو قطع نکنید، همون رو احسان کنید به نام پدر و مادر. بدید به یک یتیم بیچاره معیوب، یک جوی جمعیتی ببرید بدید، بگید پروردگارا اجر و پاداش، خیر و برکت این احسان رو بر روحی پدرم، بر روحی مادرم، قبرشون رو به نور قرآن منور روحشون رو شد و قل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. آیه کریمه قرآن میگوید، تعلیم دیت که همیشه تو بگو که پروردگار و پدر و مادر من را رحمت و مغفرت کن، همچنانه که من رو در خردسالی نسبت من مهربان بودم. پروردگار رو نسبت پدر و مادرم مهربان باش، رحمت و مغفرتشون کن، همچنانه که در خردی و ناتوانی من نسبت من مهربان بودم، نسبتشون مهربان باش. میگه هر کاری که میکنید این صدایی مثل صدایی در نزد دره یا کوه صدا دادید، صدا بر میگرده. ها گفتید ها میگید، نه گفتید نمیآید، خوب گفتید خوب میآید، بد گفتید بد میآید. برای همین احتیاط کنید. حتی بعد وفات پدر و مادر هم باید که در حق پدر و مادر دعا کنند، سر منزل بروند. علیکم السلام. مرحبا. سلامت باشید. دیگر سوال نیست؟ یعنی اوف گفتن من در اول صحبت شرح دادم که نه اینکه اوف، حتی قوش قواب گرفتن ممکن نیست. یعنی گفت بچه کراکی اوف که با چی میاد یا خسته شد یا بیزار شد، نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله. حرام است. چرا که پروردگارت میگوید که اوف، حتی میگوید قوش قواب نداشت، حتی میگوید که چهره بکشو با نظری رحمت نظر کن، با نظری محبت، با نظری احترام چهره بکشو نزد پدر مادره. این برایت اجر و برکت میاره، برایت عزت سعادت دنیا و آخرت میاره. احتیاطکار باشید، با همچنین که با پروردگارت باید احتیاطکار باشید، با پدر و مادرت هم همیشه احترام و احتیاطکار باشید. و علیکم السلام. الحمدلله سلام بخیر.
مرام تمام. تمام. بیا سوانیست موفق شد. ولی حدیث پیامبر علیه السلام میگه که خوب در دهانش کی رو همه در دهشت اومدن گفتن چی گناهی هستیم؟ او کسی که پدر و مادرش هست خدمت نمیکنن، کسی که پدر و مادری پیرش هست جنت نمیدروید، لا يدخل الجنه، جنت نمیدروید. خدمت پدر و مادر داخل شدن جنت، خدمت پدر و مادر قصرهای در جنت است. من گفتم که پدر و مادر این دو در بازی جنت است. دو در بازی جنت یعنی چی؟ هر وقت رفتی گفتی السلام علیکم پدر جان، السلام علیکم مادر جان، باغ و بستانی در جنت ساختی، تمام برای مادر میکنم. رفتی از پیشانی پدر، از طور سری مادرت، از دست پدرت، از دست مادرت بوسه کردی، پدر جان مادر جان چی خدمت کنم؟ همون احساس کند که من فرزندی نیک دارم، همین بس است برای قصرهای در جنت میسازن، پروردگار میسازن. و امر پروردگار در حدیث است که پیامبر علیه السلام وقتی معراج میرود میبینند که گروهی از ملائکه ها قصرهای ساخته شدن، یک لحظه میستن، باز میسازن، با میستن، گویا این چه خبر است؟ این چی کار است؟ چرا چنین هست که اینا یکی میسازن یکی قرار؟ این انسانهایی که عبادت میکنن یا که خدمت پدر و مادر میکنن، این همه با اصطلاح فعلی حاضره بگیم مصالح ساختمانی میشود برای در جنت برایش. وقتی که مصالح ساختمانی تامین میشوند اونها میسازند، حالا که قرار میگیرد میستند. هر وقت که مصالح ساختمانی میفرستد یعنی خدمت پدر و عبادت پروردگار میکند، خدمت پدر و مادر میکند، برای جامعه منفعتناک و احسان نیکی میکند، مفید و منفعتناک است، در اونجا قصرها ساختن میگیرند میسازند، با یک لحظه قرار میگیرند. چرا دیگر مصالح ساختمانی نیست؟ تامین نشده شده است. تامین شدن مصالح ساختمانی از این انسانی که در اینجا چیکار میکنند. پیامبر علیه السلام میگه که الدنیا مزرعه الاخره، این دنیا جای کشت کار آخرت است، اینجا جای آبادی جنت است. شاعر میگه در اینجا کار، در اونجا نخل بردار، در اینجا کار، در اونجا نخل بردار. درختای نیکی اینجا بشنون، میوه و ثمره و لذت و حلاوتش رو اونجا بچین، حاصلش رو اونجا بگیر. در اینجا کار، در آنجا نخل بردار. شوید تو سرفراز از فضل غفار. اونایی که فکر میکنه که پدر مادر آزار میدهن، فکر میکنن تمام با همین تمام، نه، سخن گفتگی از جواب دارد. پیامبر علیه السلام میگه که الجنة تحت اقدام الامهات، الجنة تحت اقدام الامهات. تو پدر و مادر روزی نباشد جنت داخل شدن نمیتوانی. جنت میگوید زیر قدوم مادران است. جنت که رضای ما در آن است، زیر قدوم مادران است. برای این باید مسلمان حالا میگه که بزرگی سراسر و گفتار نیست، 200 گفته چون نیم کردار نیست. حالا به زبانت بگی من دوست میدارم احترام میکنم، به زبانت میگی لیکن در عمل هیچ چیز نیست. میگه 200 گفته چون نیم کردار نیست. باید که انسان در عمل نشان بده. در عمل باید که چکار کنه؟ عملی خدمت. یک نقطه مهم بگویم، باید مسلمان در ذهنش باید دائم باشد که
اگر پدر مادرم احترام کردم، خدمت کردم، فرزندانم خدمتم میکنن، برکت می‌یابم. اگر پدر و مادرم رو آزار دادم، حتمی فرزندانم میدهند، خار و زمین و زیر پا میشوم. چیزی باید آمد. یاران پیامبر کوچه میرفتن، دیدن که یک جوانی توانمندی، نیرومندی، پهلوان، همون سفیدی پیری برجامانده رو لط و کوب دارد. دویدن رفتن رشت از سرشون کن، گفتن ای مرد، ای جوان، تو چکار میکنی این بیچاره موی سفید با این حال؟ تو چرا این لط و کوب میکنی؟ موی سفید گریان میشد، میگد که ای یاران پیامبر، بگذارید که چند لط و کوبی دیگری من رو بکنه. چرا؟ گفت من در فرزند من است، من در سین سال همین فرزندم بودم، پدرم رو لط و کوب کرده بودم. بنابراین بمانید که خوب بزند من رو، شاید که پروردگار در روز قیامت و در جهنم من رو عقاب و عذاب نکند، از عذاب اونجا نجات بیابم. شاید که از عذاب اونجا نجات بیابم. شما دیدید که من هیچ چیزی نگفتم فرزندم رو، نگفتم فرزندم من پدرت میشوم، لط و کوبم نکن، آزارم مده، نگفتم. چرا؟ برای که من کرده بودم، دیده ایستادم. عیناً در همین موضوع باز کیسه عجیب و نجیبی دیگری هست. میگن موسفیدی سالخورده رو پسرش دشنام میداد، میگفت سالها. بعد روزی گفت موسفید دیگه برای که در اینجا جا نیست، از گریبونش گرفت کشید، از دروازه خانه بیرون کرد، درختی بود، میگه تو پیش درخته بود، کشون که برای اگه جای میرایی برای جا تبیو که جا دیگه برای که جا نیست. وقتی که تو پیش این درخت رو بود میخواست باز بکشد، او بچم بس بخدر ظلم نکن. اونو بچه‌مش در سرش زد که پدر، اونو که اینقدر سال من میگفتم یک بار نمیگفتی که ظلم بخدر نکن، کشوله کرده تو اینجا آوردم نگفتی که ظلم نکن، چرا اونو که میگی که ظلم نکن؟ او من پدرم رو تو همینجا کشیده آوردم. نه، اگر یک قدم او طرف ببری ظلم بخد میکنی. من هر چی کردم دیدم، فرزندم اصلا تو نبینی، فرزندم اصلا تو نبینی. هر کسی هر چیزی کند میبینه. برای پیامبر علیه السلام میگه که ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن، دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده. سه دعایی هست که حتما مستجاب می شود. لیکن دعوت مظلوم اگر کافر هم باشد، اگر کافر باشد، اگر اونی باشد که این کاری خدا میکند، دعوت اون رو پروردگار اجابت میکند، دعای اون رو اجابت میکند. در حق ظالم حتمی ظلمش رو میبیند. پیامبر میگن که هر ظلمی ظلمات، تاریکی ها و عذاب روز قیامت است. خدا نشان کرد. و دیگر دعای مسافر و دیگری دعای پدر در حق فرزند، چی نیک باشد چی بد باشد. برای همین دویم کوشش کنید که پدر مادر در حقتون دعای خیر برکت بگوید. دویم کوشش کنید که پدر مادر در حقتون دعای خیر برکت بگوید. بسیاری محل آمین مسجد مرکزی جامع مفتیات وقتی که صحبت میکنیم روزوی جمعه خدشه میاد، حضرت یک دعا در حق همین موقع برای کار. من در پشت میگم برادر عزیز، پدر مادرت باشه، برای همون پدر مادرت خدمت کن، دعای همون پدر مادرت برای اجابت شونده است. هم اقبال است، هم برکت است، هم عمری درازی با برکت است، هم در کسب و کار، هم در فرزندان برکت است. و برکت چی است میدونی؟ برکت رو میدونی چی هست؟ برکت میگوید که اسکرهای صف کشیده پروردگار است که به فرمانی پروردگار، حالا که کماندیر گنرال وقتی که فرمان میدید اسکرها اجرا انجام میدید، برکت
و مانند اسکرهای صف کشیده پروردگار است. پروردگار امر کند بیاید در فرزندت صالح میشد، در رزقت با برکت میشد، در عمرت با برکت میشد. برکت یعنی همین است. اسکرهای صف کشیده پروردگار که نگاه میکنند که پروردگار کی امر میکند که گجوب روند. برای همین باید که انسان باید که مسلمان باید احتیاط با پدر مادر خیلی احتیاط کن و چکار کند، پدر مادر احتیاط کند. و حتی پیامبر علیه السلام میگه که فمن رغب عن ابیه فهو کفر. اگر از پدر مادر روی بگرداند این کفر است. یعنی کفر چی؟ عذاب ابدی جهنم. نعوذ بالله، نعوذ بالله، نعوذ بالله. در حدیث دیگر پیامبر علیه السلام میگن که کل الذنوب یؤخر الله تعالی ما شاء منها الى یوم القیامه الا عقوق الوالدین. تمام گناه رو، به نمازی، به روزگی، به زکاتی، به حجی، به تمام گناه پروردگار بر روز قیامت جزایش رو بر روز قیامت میگذارد، مگر حق پدر و مادر. حق پدر و مادر حتمی تا مرگ عذابش رو میکشد. هیچ ممکن نیست نکشد. خب مسلمان باشد، خب غیر مسلمان، خب باور داشته باشد، خب نداشته باشد، عذابش رو میکشد. و جای دیگر پیامبر علیه السلام میگویند که الا ادلکم علی الکبائر اکبر الکبائر. آیا من شما رو بر گناه بزرگترین گناه ها شناس کنم؟ قالوا بله یا رسول الله. اصحاب گفتن که ای رسول الله آگاه کتون که در گناه بزرگ، خطرناکترین بزرگ ما واقع نشویم. قال الاشراک بالله و عقوق الوالدین. شرک آوردن به پروردگار و حق پدر و مادر. برای همین باید که مسلمان باید دائم با فکر باشد، با اندیشه باشد. اون ببینید پدر و مادر پیر اگر چند سالی هم که باشد خدمت کرده اید یا بیمار شدن، خود دیگه بیماری وقت دارد، اول دارد اخیر دارد، ولی این خدمت ها رو کردیم. بعد میبینید که 50 سال دیگر عمر میبیند. این 50 سال رو 50 سال رو بالای چشم دیده فرزندان، اهل خانواده و جامعه و جمعیت میبیند. این مسلمان خدمت 5 ساله 10 سالش بگذار، این 30 ساله خدمت بگذار، 50 سال اگر خدمت کرد، لیکن حالا 30 سال اگر 20 سال دیگر هم که عمر بیند بعدی سر پدر مادرش چقدر با عزت در پیری. این جوانی با هر راهی میگذرد. انسان توانمند است، انسان جوان است، قوتمند، نیرومند است، برداشت همه را دارد. خدا نشان ندهد در پیری انسان خار نشود. خار شدن در پیری همون زیر پای اهل خانواده شدن است. خدا نشان ندهد فرزندان نبرن به صاحب خانه نپرتاید. ما گاه میرویم بعد صبح میگه بابا خب چی شد که چند فرزند؟ 5-6 فرزند. خب چی شد؟ چرا بردن شما رو اینجا پرفتن؟ میگویم این سالش قطعی نمیگویم. نه، ولی که فرزندان نالایق ناباون، حتی هم نبیره ها رو شوق ذوقی صوت و صدا و دیداری نبیره ها داریم، نبیره ها رو هم نمیبیارن که ببینیم. یعنی چی؟ در این حالی بدی قرار داریم، در حالی بدی قرار داریم. خب چی شد؟ چیکار کردید که چنین شد؟ یک دملو نفس بالای سختن نمکن. نه ما اونجا نمیگیم که اکی فلانی یا مادر فلانی کار کرد، خاله فلانی نمیگیم. اینجا اخنان شما رو نمیگیریم، فقط عبرت برای خود، درس سبب برای خود. ای دملو خیم یک نوشیدنی یک کشیدنی را از همه بالا، از یک فسق و فجور و زنا و حرام و حرج از همه، از زن از فرزند بالا دانستیم. حالا دیگه آدم پرفتن سراغمون نمیکنن. احتیاط باشید. اگر همون کلان ساله‌ای که 80 و 85 ساله و 85 ساله 70 ساله‌ای که در اون بیسوی خانه قرار داره با اهل خانواده باشه که دائم در غم فرو است، با اهل خانواده باشه یک عمر آوازی همون آوازی
کودک وقت چریغی همون کودک رو شنیدگی است با همون تبوبت می شود، با همون دلبرداری می شود، با اهل خانواده و نبیرگانش باشن بیاین همون نبیرگانش در پایش بپیچن، بابا جان، ماما جان، مادر جان، بیبی جان، چقدر تبابت میشن، روزشون خوش میگذرد، خوشحال میباشن. یک نکته خیلی مهم بگویم، پدر و مادر پیر برایت امتحان است و برکت خانه و زندگیت است. خیلی زیادی نیست. ولی جوانایی که بیدرک هستن، انسانایی که بیدرک هستن، خدا نشان ندهد، نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله. بعد میگن خیلی دیگه پیری ناخری زیادی هست، اینه پیر شده از برجمون ناخری زیادی از برای خود دیگه حکمت خودش نگاه میکنه دیگر نعوذ بالله. از تمام خیر و برکت و عزت و سعادت دنیا و آخرت خود رو محروم میکنه. نکنید. درست که حکومت میکنه خدا نعجل پاداش زیاد بدهد پیشوی ملت و حکومت، اعضای حکومت همه، یعنی چی یتیم باشن چی پیران سالایی که بیش میبرن میپرتوین سراغ نمیکنن، همه این رو تامین میکنن، در بهترین شرایط قرار دارن. شاید خانه اشون چنین شرایط ندارد، لیکن نارسایی اونا همون صوت و صدای نبیره و فرزند و اهل خانواده نارسایی جدی و غم و اندوهی دائمی است برایش. پدری پیر و مادری پیر برای برکت دنیا و آخرت است. اون رو خدمت کن، پروردگار تو رو امتحان میگیرد. با پدری پیر و با مادری پیرت تو رو امتحان میگیرد و عزت و برکت و سعادت دنیا و آخرت رو برایت میدهد. این رو غنیمت بدار تا اینکه خار و ذلیل نشوی. فکر میکنم که ولی حکمت میگوید که اعطانی ولدی کرم عینا، میگوید پدرم برای من باغ و بستان و درخت انگورها، درختهای انگور داد. متاسفانه من یک خوشه انگور داده نتوانستم. برای همین انسان مسلمان باید آگاه باشد تا وقتی که از غنیمت بداریم. یک نقطه خطرناک میگیم، پس برنامه رو چند بحث میکنیم. همونه که مال و اموال و چیز و ناچیزی رو در حیات بدن پدر و مادر دریغ میدارن. وقتی که پدر و مادر میگذرن آرزو میکنن که کاش پدرم یا مادرم میداد که تمام دارندگیم رو میدادم. لیکن حسرت ندامت دیگر هیچ فایده ندارد. همیشه در زندگی پدر و مادر خدمت پدر و مادر رو انجام بدهید. بعدی وفاتشون سر منزلشون بروید و از پروردگار برایشون خیر و برکت رحمت و مغفرت بخواهید. سر منزل رفته بگید که السلام علیکم ای پدری عزیزم فلانی، پروردگار رحمت و مغفرتت کنه، در زندگیم برای من بسا مهربان بدی. پروردگار نسبت پدر من مهربان باش، رحمت و مغفرتش کن، از من راضیش بگردان. بروید سر منزل بروید. پیامبر علیه السلام میگویند که کنت نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها فانها تذکرکم بالموت. بروید سر منزل پدر مادر، دیگر قبرستان بروید. مردمی ما یک گپی خوبم داره، میگن که وقتی سیر شدی مزار برو، گرسنه شدی بازار برو. سیر شدی مزار برو چی؟ مغرور نشو، دارنده شدی هر وقت مزار برو. ببین که از تو یوشتر، از تو دارنده تر، از تو حاکمتر، از تو عادلتر، از تو ظالمتر در اونجا خوابم زیر خواب عبرت بگیر. گرسنه موندی بزرگ برای عربه میکشی، باره میبردی، کاری میکنی، یعنی زندگیت رو پیش میبری. این گپ به حکمت نیست، این همه سر تو سر حکمت است. برای همین در زندگی خدمت پدر مادر کنیم، بعد وفاتشون نیکی ها انجام بدیم. بگیم که پروردگار رو یا ختم قرآن یا نیکی و احسان، پروردگار اجر و پاداش خیر و برکت این احسانم رو
در قبر پدرم مادرم همچون نور و رحمت مغفرت قبرشون رو بخچه‌های از بخچه‌های جنت روحشون رو شد از من راضیشون بگردون خوشنودشون بگردون سلام عزت برکت سعادت دنیا و آخرتتون میشه. من در همینجور با امید و آرزو از پروردگار با دعا برای همه شما که پروردگار روزگی پدر و مادر را نصیب روزیتون بگرداند و سبب عزت و برکت سعادتی شما بگرداند و پروردگار روزگی خودش را با دیدار عزیزش مشرف و منورمون بگرداند. شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را نصیب روزیمون بگرداند. روزگی والدین نصیب روزیمون بگرداند که در روزگی والدین روزگی پروردگار است و در تربیه فرزندان کامیاب و موفق بگرداند. هر کسی که فرزند تربیه کرد اون فرزندی تربیه کردن پدر و مادر رو احترام میکنه. با این همه آرزوها تا برنامه دیگر در پناه پروردگاری قادر و توانایی دائمی مطلقی ابد باشید. موفق